خب رفقا سلام، خیلی خوش اومدید به ویدیو دیگه. امیدوارم حالتون خوب باشه و سلامت باشید. بعد از یک مدت نسبتا طولانی در خدمتتون هستم و امروز اومدم درباره یکی از سیستم‌های طراحی تمرین تحت عنوان HIIT صحبت بکنم که مخفف شده های اینتنسیتی اینتروال ترینینگ یا همون تمرینات تناوبی با شدت بالا و شما رو میخوام امروز بیشتر با این سیستم تمرینی آشنا بکنم. قبل از اینکه به معرفی این سیستم طراحی تمرین بپردازیم، بریم چند نمونه از تمریناتی که با این سیستم طراحی شدن رو با هم دیگه ببینیم. سیستم تمرینی HIIT یا تمرینات تناوبی با شدت بالا یک سیستم طراحی تمرین نسبتاً پیچیده و پیشرفته است که میاد دوره‌های تمرینی کوتاه مدت پرفشار بدنی رو با مدت زمانهای استراحت کوتاه یا تمرینات کم فشار ترکیب میکنه. فرض کنید شما میخواید 1 دقیقه بدوید. فرض میکنیم جلسه تمرینی ما 1 دقیقه دویدن باشه. در سیستم تمرینی HIIT میاد میگه اون 20 ثانیه اول رو با ماکسیمم سرعتی که میتونی بدو. بعد بیا چیکار کن؟ 10 ثانیه با سرعت آهسته نرم بدو، دوباره 20 ثانیه بعدی رو با ماکسیمم سرعتی که میتونی بدو، دوباره 10 ثانیه نرم بدو. در واقع اومد این 60 ثانیه رو به 3-4 قسمت تقسیم کرد. 2 قسمت تمرین پرفشار خیلی سنگین و 2 قسمت استراحتی خیلی نرمتر که بتونه در واقع شما رو به اوج متابولیسم خودتون برسونه. جلسات تمرینی طراحی شده با سیستم HIIT معمولا بین 15 تا 30 دقیقه بیشتر طول نمیکشه و نکته جالبتر اینه که تاثیرش بر چربی سوزی شما، استقامت قلبی عروقی شما و همچنین متابولیسم شما بسیار چشمگیره و شما رو تا حد زیادی غافلگیر میکنه. انجام تمرینات با سیستم طراحی تمرین HIIT یک سری بایدها و نبایدها داره که در ادامه به اونها میپردازیم و در مورد بایدها و نبایدهای این سیستم تمرینی باهاتون بیشتر صحبت میکنیم. برسیم به بایدها و نبایدهای سیستم تمرینی HIIT و اول اصلا ببینیم سراغ بایدها. 2 تا از این نکات از همه مهمترن. یک این که بدنتون رو حتما خیلی خوب گرم کنید. از اونجایی که شدت تمرینات بسیار بالاست تو این سیستم طراحی تمرین، احتمال آسیب و ریسک آسیب دیدن شما هم به همون اندازه بالا میره. نکته دومی که باید بهش توجه بشه اینه که این تمرینات حتما باید متناسب با جسم شما طراحی شده باشه. در نتیجه حتما اگر میتونید از یک مربی حرفه‌ای کمک بخواید، چون لزوما خیلی‌ها فکر می‌کنن چون یه تمرین رو میتونن انجام بدن در نتیجه باید اون تمرین رو انجام بدن، در صورتی که اینجوری نیست و شاید یک جایی اون تمرینی که تو میتونی انجام بدی فراتر از چیزی هستش که باید به بدن فشار بیاری. یه مسئله اینه که بعضی از افراد دچار آسیب‌های جسمانی هستن. ممکنه چه می‌دونم شکستگی دستی رو داشته باشن که حالا بهبود پیدا کرده ولی کاملا خوب نشده، یا مشکلات دیگه مثل دیسک کمر و اینها که توصیه میکنم اگر میخوای از این سیستم طراحی تمرین استفاده کنی از این مربی حتما مشورت بگیری. نکته بعدی که میخوام بهش اشاره بکنم و جزو بایدها حساب میشه اینه که بین جلسات تمرینی HIIT حتما باید فاصله قابل قبولی وجود داشته باشه و توصیه من به شما 24 ساعته. شاید با خود الان بخندی بگی که مگه کسی هست که در بین 2 تا تمرینش 24 ساعت کمتر فاصله وجود داشته باشه؟ بله وجود دارن. افرادی هستن که در روز 3 وعده ورزش میکنن. در نتیجه اگر جزو این دسته 3 وعده‌ای هستی، در روز 1 وعده بیشتر از این سیستم تمرینی استفاده نکن که دچار آسیب جسمانی نشی خدای نکرده. 2 تا نکته بعدی رو تو هم با هم دیگه میگم چون به هم مربوطه. اول این که حتما آب خوب به بدنتون برسونید، چون این شدت تمرینات بالاست، تعریقتون و مصرف آب بدنتون خیلی میره بالا واسه خنک کردن بدنتون. در نتیجه سعی کنید آبرسانی خوب به بدنتون انجام بدید که بتونه بدن ریکاوری کنه خودش رو. نکته بعدی اینه که حتما بعد از تمرین بدنتون رو سرد کنید و کششی‌های ملایم انجام بدید که بدنتون به حالت اولیه خودش بتونه برگرده. 6 گروه از افراد هستن که تمرینات HIIT اصلا به اونها توصیه نمیشه. بریم اونا رو با هم دیگه نام ببریم و راجع بهشون صحبت بکنیم. گروه اول افرادی که دچار فشار خون بالا یا مشکلات قلبی عروقی هستن. از اونجایی که این تمرینات با شدت بالا و فشار خیلی زیاد انجام میشه، در نتیجه ضربان قلب تا حد خیلی زیادی بالا میره که میتونه برای اینجور افراد خطرزا باشه یا حتی منجر به سکته قلبی بشه. در نتیجه اینجور افراد میتونن از ورزش‌های هوازی سبکتر مثل پیاده‌روی، دوچرخه سواری استفاده بکنن و نه تنها دچار آسیب نشن بلکه به سلامت قلب و عروقشون کمک ویژه‌ای بکنه. گروه دوم افراد با مشکلات مفصلی عضلانی، کسانی که آرتروز دارن، آسیب‌های قدیمی تو ناحیه مچ، زانو یا لگن دارن، ستون فقراتشون آسیب دیده است. کسانی این شکلی توصیه بهشون نمیشه این سیستم تمرین رو امتحان بکنن. به جاش میتونن شنا رو انتخاب بکنن، پیلاتس رو انتخاب بکنن یا تمرینات مقاومتی با شدت پایین یا متوسط تحت نظر مربی حرفه‌ای که بتونن با تقویت عضلات حول مفصل در واقع فشار رو از اون مفاصلشون کم بکنن و به بهبود آسیب‌هاشون کمک بکنن.
گروه سومی که نباید این تمرینات رو انجام بدن افراد مبتلا به دیابت نوع 1 یا دیابت کنترل نشدن. این افراد هم این تمرینات رو نباید انجام بدن، چون این تمرینات شما رو دچار افتقند بسیار شدید میکنه که برای دیابتی‌ها بسیار خطرناکه. این افراد هم میتونن مثل کسایی که مشکلات قلبی عروقی داشتن تمرینات هوازی سبکتر مثل دوچرخه سواری و پیاده روی نرم دویدن رو جایگزین تمرینات HIIT بکنن. گروه چهارمی که نمیتونن این تمرینات رو انجام بدن هم که خب واضحه، زنان باردار به هیچ عنوان این تمرینات رو نباید انجام بدن، چون هم برای جنینشون خطرناکه، هم برای خودشون بسیار خطرناکه که میتونه در دوران زایمان براشون بسیار خطرات نگران کننده ای رو به دنبال داشته باشه به خاطر تغییراتی که تو فشار خون ایجاد میکنه. در نتیجه این افراد هم مثل بقیه که گفتیم میتونه تمرینات هوازی شدت پایین رو امتحان بکنه، یوگا ورزش بدی نیست و چیزای شبیه به این رو میتونن امتحان بکنن و جایگزین سیستم HIIT بکنن و همچنان ورزش کنن. گروه پنجم افراد بی تجربه و کم تجربه در ورزش. اگر تازه ورزش رو شروع کردید این سیستم تمرینی اصلا برای شما مناسب نیست، چون نه عضلاتتون و نه مفاصلتون آمادگی پذیرش این تمرین رو داره. در نتیجه شما با تمرینات سبکتر اول باید شروع بکنید، بدنتون رو آماده بکنید و بعد وارد در واقع سیستم طراحی تمرین HIIT بشید. گروه ششمی که نباید این تمرینات رو انجام بدن افرادی هستن که در دوران ریکاوری پس از جراحی قرار دارن. خب این چیز طبیعیش توضیح اضافه هم نمیخواد. افرادی که تازه جراحی کردن و بدنشون داره ریکاوری میشه، به خصوص ورزشکارایی که آسیب‌های رباط داشتن و یا آسیب‌های مفصلی جدی دیدن و جراحی کردن، از این تمرینات حتما پرهیز بکنن. در بخش آخر هم به ویژگی‌های مثبت این سیستم طراحی تمرین بپردازیم و در نهایت ویدیو رو جمع‌بندی کنیم. ویژگی اولی که همه بهش علاقه‌مندن چربی‌سوزی موثر این سیستم طراحی تمرین. از اونجایی که این سیستم طراحی تمرین قابلیت EPOC بدن شما رو فعال میکنه، پس از انجام تمرینات و تموم شدن دوره تمرینی HIIT بدن شما همچنان داره چربی سوزی انجام میده و کالری میسوزونه و میتونه این چربی سوزی که این سیستم براتون فعال میکنه بسیار شما رو به وجد بیاره. نکته دومی که باید بهش اشاره بشه صرفه‌جویی در زمان جلسات تمرینی HIIT. معمولا گفتم بین 15 تا 30 دقیقه بیشتر طول نمیکشه و شما رو به ماکسیمم توان بدنیتون میرسونه. در نتیجه همین زمان کم و نتیجه خیلی بالا میتونه یکی از مزیت‌های بسیار مهم برای این طراحی تمرین باشه. نکته سومی که این سیستم طراحی تمرین رو جذاب میکنه این که شما برای انجام این سیستم طراحی تمرین نیاز به هیچ گونه وسیله تمرینی ندارید. یعنی شما همین خودتون رو میخواید، وزن بدنتون و یک فضایی که بتونید توش ورزش کنید و میتونید هر نوع تمرینی رو وارد این سیستم بکنید و نتیجه دلخواهتون رو از این سیستم بکشید بیرون. پس این نکته خیلی نکته مهمیه، چون نه ابزاری میخواد، نه جای خیلی خاصی، نه زمان خیلی زیادی. نکته بعدی افزایش متابولیسم بدن شماست. این سیستم طراحی تمرین BMR شما رو بالا میبره و در نتیجه میتونه به حفظ وزن شما بسیار کمک بکنه. آخری که راجع به این سیستم طراحی تمرین باید بهش اشاره بکنم انعطاف پذیری بالای این سیستمه. این سیستم میتونه برای هر کسی شخصی سازی متناسب با آمادگی جسمانی اون فرد بشه. شاید الان با خودتون میگید که عقب‌تر گفتید به درد آدمای مبتدی نمیخوره. درسته، منظور ما از آدمای مبتدی کسایی هستن که تمرینات آمادگی جسمانی و تمرینات بدنسازی وزن بدن رو حتی بلد نیستن درست انجام بدن. وقتی ما میگیم متناسب برای هر فرد میشه شخصی سازی کرد، یعنی مثلا آدم ضعیفیه، مثلا به جای 50 تا شنا 5 تا شنا میتونه بره. شما میتونید این سیستم طراحی تمرین رو برای این فرد شخصی سازی بکنید تا بتونه از سیستم HIIT استفاده بکنه. ولی برای کسی که اصلا شنا بلد نیست درست بره، این سیستم به درد نمیخوره. و منظور ما از مبتدی کسایی که حتی نمیتونن مثلا شنا برن. در نهایت برای جنبندی صحبت هم HIIT یک سیستم طراحی تمرین فوق العاده برای چربی سوزی و افزایش دادن استقامت قلبی عروقیتونه، به شرطی که اصولی و درست تکنیک‌ها رو اجرا بکنید و به اندازه کافی به بدنتون بین جلسات تمرینی استراحت بدید. اگر میخواید تو کمترین زمانه تمرین پر انرژی و مفید داشته باشید، HIIT بهترین انتخاب برای شماست. خب دوستان، ویدیو این سری هم تموم شد. امیدوارم از صحبتایی که کردین نهایت استفاده رو کرده باشید. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدارتون.